سرخط خبرها. خلیلزاد استعفا کرد. نبی: خلیلزاد پس از کشانیدن افغانستان به فاجعه اخراج شد. امریکا در نشست مسکو شرکت نمی کند. طالبان: فعالیت دانشگاه های خصوصی باید مطابق سیاست امارات اسلامی تنظیم شود. جلسه رئیس استخبارات پاکستان با رئیس ارتش این کشور درباره افغانستان. و قمندان شفیع و همرزمانش با مهدی راسخ وکیل پارلمان حمایت خود را از جبهه مقاومت ملی اعلام کردند. برام خداوند بخشنده و مهربان و با تقدیم سلام به یکی دیگر از ویدیوهای این چینل خوش آمدید. خلیلزاد استعفا کرد. آنتونی وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا تایید کرده که زلمه خلیلزاد نماینده ویژه آمریکا در امور صلح افغانستان استعفا داده است. وزیر خارجه آمریکا روز دوشنبه 26 میزان با تایید خبر استعفای آقای خلیلزاد به عنوان نماینده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان از چندین دهه خدمت او به مردم آمریکا قدردانی کرده است. اما در اعلامیه وزارت خارجه آمریکا مشخص نشده که دلیل استعفای او چیست و آیا خلیلزاد به سمت دیگر گماشته خواهد شد یا خیر. کنارگیری خلیلزاد در حال صورت میگیرد که در پی توافق صلح او با طالبان نظام پیشینی سقوط داده شد و طالبان قدرت را در دست گرفتند و نیروهای نظامی آمریکا نیز حدود دو ماه پیش در شرایط پر از حرج و مرج افغانستان را ترک کردند. زلمه خلیلزاد در سالهای اخیر هدایت گفتگوها با طالبان را بر عهده داشت و این گفتگوها منجر به توافقنامه صلح میان آمریکا و طالبان شد که در فوریه سال 2020 به امضا رسید. اما همزمان با روند خروج نیروهای خارجی از افغانستان، طالبان نیز با تشدید حملات به پیشروی نظامی ادامه دادند و کابل را تصرف کردند. زلمه خلیلزاد در تازه ترین گفتگوها میان نمایندگان وزارت خارجه آمریکا با هیئت بلندپایه طالبان در قطر حضور نداشته است. با این حال وزارت خارجه آمریکا گفته است که توماس ماون خلیلزاد جانشین او به عنوان فرستاده ویژه آمریکا در امور صلح افغانستان انتخاب شده است. نبیل: خلیلزاد پس از کشانیدن افغانستان به فاجعه اخراج شد. رحمت الله نبیل رئیس پیشین امنیت ملی زلمه خلیلزاد را شیاد توصیف کرده و گفته است که او پس از کشانیدن افغانستان به یک فاجعه برگشت‌ناپذیر از صحنه اخراج شد. پس از آنکه زلمه خلیلزاد اعلام کرد که از سمتش استعفا کرده، آنتونی وزیر امور خارجه آمریکا گفت که توماس به جای زلمه خلیلزاد به حیث نماینده ویژه آمریکا در امور افغانستان تعیین شده است. نبیل در واکنش به استعفای خلیلزاد در توییت نگاشته است: سرانجام این شیاد پس از کشانیدن افغانستان به یک فاجعه برگشت‌ناپذیر از صحنه اخراج شد. استعلای شیاد را پیش از این جان بولتن مشاور پیشین آمریکا در کتاب جنجالی خاطرهش از دوره‌ای که در کاخ سفید با ترامپ کار کرده برای خلیلزاد به کار برده بود. آقای بولتن در بخش از کتابش به نام اتاق حوادث نگاشته ترامپ از زلمه خلیلزاد یاد کرده و گفت: شنیدم او یک شیاد است، گرچه برای این کار به یک شیاد نیاز داریم. آمریکا در نشست مسکو شرکت نمی کند. ایالات متحده آمریکا اعلام کرد که هیچ نماینده ای از این کشور در نشست مسکو درباره افغانستان شرکت نخواهد کرد. این کشور پیشتر گفته بود که آمریکا برای شرکت در این نشست هنوز تصمیم نگرفته است. نایت پرس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا روز دوشنبه گفت نمایندگان آمریکا هفته جاری به مذاکرات درباره افغانستان که توسط روسیه برگزار می شود ملحق نخواهند شد. او دلیل تصمیم شرکت نکردن در این نشست را بیان نکرد، اما گفت که آمریکا در موقعیت نیست که در نشست مسکو در هفته جاری شرکت کند. روز پنجشنبه هفته گذشته ماریا سخنگوی وزارت خارجه روسیه اعلام کرد که نشست قریب الوقوع مسکو درباره افغانستان با حضور نمایندگان از طالبان افغانستان برای رسیدنی درباره اوضاع در این کشور 20 اکتبر یعنی سال 2021 برگزار خواهد شد. نشست مسکو درباره افغانستان برای نخستین بار در سال 2017 و بر پایه مکانیزم 6 جانبه با حضور نمایندگی از روسیه، افغانستان، هند، ایران، چین و پاکستان تشکیل شده بود.
طالبان فعالیت دارالنگاه‌های خصوصی مطابق با سیاست امارات اسلامی تنظیم شود. شورای وزیران طالبان به مسئولان وزارت تحصیلات عالی دستور داده تا برای معیارسازی دارالنگاه‌ها اقدامات جدی روی دست گیرند. این شورا تاکید کرده است که فعالیت دارالنگاه‌های خصوصی باید مطابق سیاست گروه طالبان تنظیم شود. با گفته ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی طالبان، جلسه شورای وزیران گروه طالبان دوشنبه 26 میزان بر ریاست ملا محمد حسن آخوند رئیس دولت طالبان در ارگ ریاست جمهوری برگزار شده است. مجاهد در اعلامیه گفته که در این نشست به وزارت تحصیلات عالی دستور داده شده است که برای معیارسازی امور دانشگاه‌ها اقدامات جدی روی دست گرفته شود. بر اساس این فرمان، مسئولان دانشگاه‌های خصوصی مکلفند که پس از اخذ جواز قانونی و طی مراحل اصول دانشجو جذب کنند. در جلسه شورای وزیران طالبان فیصله شده تا فعالیت‌های دانشگاه‌ها ارزیابی شود و باید از نظر مطابق با سیاست امارات اسلامی باشد. در حال حاضر دانشگاه‌های دولتی تعطیل است، اما برخی از دانشگاه‌های خصوصی در کابل فعال است. در برخی از دانشگاه‌های خصوصی میان دانشجویان دختر و پسر به دستور طالبان پرده شرعی ایجاد شده است. جلسه رئیس استخبارات پاکستان با رئیس ارتش این کشور درباره افغانستان. ارتش پاکستان دوشنبه 26 میزان در اعلامیه گفت جنرال فیض حمید رئیس سازمان استخبارات این کشور در جلسه با جنرال جاوید قمر باجوه رئیس ستاد مشترک ارتش پاکستان گزارش از آخرین اوضاع امنیتی درباره افغانستان را به وی ارائه کرد. رئیس ستاد مشترک ارتش پاکستان در این جلسه نسبت به آمادگی سازمان استخبارات پاکستان ابراز خرسندی کرد و گزارش‌های از آخرین وضعیت امنیتی و اوضاع جاری افغانستان را از جنرال فیض حمید دریافت کرد. جنرال فیض حمید رئیس سازمان استخبارات پاکستان در حال گزارش به مقام‌های موافق خود در افغانستان را ارائه می‌دهد که وی پس از سقوط دولت پیشین بلافاصله وارد کابل شد و با مقامات ارشد طالبان دیدار کرد. به دنبال ورود جنرال فیض حمید به افغانستان، بسیاری ها این گمانه را مطرح کردند که او برای کمک به طالبان برای تشکیل ساختار دولت موقت وارد کابل شده است. تازه قمندان شفیع هزاره و همزادانش در ولایت غزنی ولسوالی مانستان حمایت خیش را جبهه مقاومت ملی به رهبری احمد مسعود اعلام کردند. همچنان تازه تشکیل جبهه مقاومت ملی بر علیه اشغالگران توسط آقای مهدی راسخ وکیل پارلمان در ولایت میدان وردک ولسوالی بهسود به رهبری احمد مسعود. سپاس که تا اینم با ما بودید. برای ویدیوهای بیشتر چینل ما را سابسکرایب کنید.